سلام علیک آباش جان، خوب بخیر جانشم جور کجاین بخیر استادیوم شدین بچه تمامم ده آن من تازه از خانه بور شدم دیگه مایم اوکی این رسیدم ما او لالی چند بجه؟ چیز؟ لالای؟ سرسنبال خود تو ما تر لالای معلوم میشم چی رقم آدمایی؟ 1 روپیه را آدم نیستین لالای رجب خر مردم خستن لا هر چیز دان شما مگه مود آدم بخیاف کنه لالی بچه دخانه منده مرا جانی لالی خیر کنی صبر جان لالی خماینی پیسر بیگر وگو چیز بخور برای گل امروزنا ویدیو از مو مقصد چنمیه که لالی لفظ کی استعمال مشنا بعضی ازی لفظ قارش مایا جبکه لالی لفظ برار هیر موگا تو خو یک جای لالی موگا اینا مایند کده یک جای لالی موگا اینا خوش است ای حسابی وطنی و اینچ نمیخایا لالی لفظ مطلب شی برار هی است از این وجه امروزنا ویدیو رو مو بخشش مو جور گده که بعضی از لالی گفتو مایند مونه